خب سلام علیکم. همین تیلا داشته که ما برای زکات نرخ لام حساب کنیم یا اینکه نرخ تیلا رو میخریم؟ چون که اگر تیلا فروخته نشیم نرخ لام میخرنش در بازار. همون تیلا وابسته به پرابش نرخاش است. تیلا که اصلا شما برای فروش آماده کردگی نیستید. اگر تیلاهای شما برای فروش باشد، مثلا مغازه تیلا فروشی دارید، کسی تیلا فروش باشد، تیلاهاشو به نرخ فروش حساب کرده بعد زکات میبرد از عمومی مالش. اما اون زنایی که فقط تیلاها دارن برای زیب و زینت، هم به یگان نرخی که به کمبغل ها فایده ناک باشد حساب کرده براردن گیرید. این مال شما برای فروش نیست. اگر مال عروض تجارت باشد، مال هایی که برای تجارت پیشنهاد شده است، از اون مال ها از نرخ فروش حساب میکنن. تیلایش ما میتونید نرخ میانه تر حساب کنید و برای زکات، مادامی که باید تیلاها برای استفاده باشد.